شاید به اصطلاح شنیده باشید که یه سری از شرکت‌ها توأماً با گزارشات مالیشون صورت‌های مالی تلفیقی هم تهیه میکنن. یعنی صورت‌های مالی شرکت اصلی منتشر میشه به همراه صورت‌های مالی تلفیقی. یا نگاه میکنید این صورت‌های مالی تلفیقی منتشر شده که شرکت اصلی هم داخلش هست. توی این سلسله مراتب ویدیوهای آموزشی میخوایم یه نگاه جامع، کامل و درستی رو نسبت به این قضیه خدمت شما عرض بکنیم که اشراف داشته باشید که خیلی خیلی مؤثره. از کجا شروع بکنیم؟ از اینجا که اصلا معنای کلمه تلفیق چیه؟ اصلا چرا به وجود میاد؟ چرا یه سری شرکت ها تلفیقی تهیه میکنن یه سری ها نه؟ ببینید یه شرکتی وجود داره اینجا داره کار خودشو میکنه، زندگی خودشو میکنه. یه شرکت هم اینجا وجود داره این هم داره کار خودشو میکنه، یه زندگی خودشو داره انجام میده. به مفاهیم آموزشی و به کلمات دقت بفرمایید که خیلی خیلی تو این بحث مهمه. مثلا شرکت مثال واقعی میتونی بزنی؟ آره، چرا نمیتونم بزنم؟ اینجا مثلا مثال واقعی شرکت سرمایه گذاری آتی دماونده با نماد واتی، مثلا اونایی که بورس بازن. اینجا یه شرکتیه به نام شیران، صنایع شیمیایی ایرانه. شرکت آتی دماوند مثلا میاد این درصدش مثاله 100% سهام این شرکت رو میخره. دقت بفرمایید 100% سهام این شرکت رو میخره، 100% دارایی ها رو نمیخره، سهامش رو میخره. چه فرقی میکنه؟ این فرقی که میکنه که زمانی که یه شرکت سهام یه شرکت دیگری رو میخره، این شرکت بازم به فعالیتش ادامه میده. از نظر حقوقی بازم شیران وجود داره و از نظر حقوقی شرکت آتی دماوندی هم وجود داره. اما به تبع این که این خرید صورت گرفته، یک شخصیت، اینا رو می نویسم توأماً، یک شخصیت فرضی شکل گرفته که مجموع این دوتاست. شخصیت فرضی، حقوقی قانونی واقعی نیست. شخصیت فرضی شکل گرفته که جفت این دوتاست. به اون میگه صورت‌های مالی تلفیقی. ترازنامه تلفیقی قسمت حقوق صاحبان سهام شرکت اصلی با ترازنامه تلفیقی تنها در حالتی برابر است که مالکیت 100% باشد. این شد تست کنکور. پس حقوق صاحبان سهام در تاریخ تحصیل در ترازنامه تلفیقی زمانی با حقوق صاحبان سهام شرکت اصلی برابر است که تحصیل 100% باشد. در غیر تحصیل زیر 100% سهم اقلیتی وجود داره و تفاوتش سهم اقلیت است. شرکت خدماتیه، فرقی نمیکنه، خدمات میخواد بده، چه تعدادی چه قیمتی، آخر فروشش در میاد. بهای خرید نداره، رو دستمزد باید ریز بشه. مدیرا، سرپرستا، رئیسا، معاونین، کارمندان چه تعدادی هن، چه حقوقی میگیرن، چه ساعت کار میکنن، چی میشه؟ بودجه حقوق و دستمزد بسته شده. و اینم خدمتتون بگم هم تو زندگی صادقه هم تو شرکت داری بودجه بندی، هم تو سطح کشور بودجه بندی این نیستش که من اسفند 1400 بگم 1400 دیگه چی کار میکنم دیگه تا آخر 1400 دیگه این فرمونو بدم. نه، این باید بودجه پسیو باشه، فعال باشه. یعنی اگر تشخیص دادم که من توی بیزینسی هستم که سهم از بازار من مثلا 10%، الان اینکه رقبا حذف شده پس من پتانسیل گرفتن 20% سهم بازار رو دارم، پس بودجه‌مو بیام درست بکنم بر اساس 1 میلیارد تومان بچینم. پروسه تولید دائم داره صورت میگیره، هی داره مواد اولیه وارد میشه تبدیل به محصول میشه. این پروسه هی داره انجام میشه، مواد اولیه میاد محصول میده، مواد اولیه میاد. شما توی یه تاریخی میخوای گزارش مالی تهیه کنی، میخوای بهای تمام شده حساب کنی، ما الان اینو میخوایم آموزش بدیم، یا نه میگی آقای خسروانی بهای تمام شده هر واحد محصول من چقدر داره؟ این خیلی سوال خوبیه. بهای تمام شده هر واحد محصول من چقدر داره؟ شما باید از این سیستم بهایابی مرحله‌ای یا بهایابی یکسان هم بهش میگن، یکسانه، استفاده بکنید. سفارش کارم فصل قبلی این بوده که اصلا
آموزش رو گذاشتم، مطالعه بکنید یادش میگیرید چون تسلط و دانشتون زیاده. ولی اگه دیدید متوجه نمیشید اول بروتون نرید، بعد اگه دیدید خیلی مهمه پیام بدید. اونم ویدیو آموزشی میذاریم ولی خیلی ساده است. سفارشکار خیلی ساده است. اون فصول قبل از مرحله هم همه رو یاد گرفتید تو اون ویدئویی که خدمت شما گذاشتیم. مفاهیمش رو تک به تک اینجا اشاره میکنم بهش. تو بحث حسابداری صنعتی چیزی که وارد میشه به رشته حسابداری دقته و کاست الوکیشن، تخصیص هزینه هاست. تخصیص هزینه هاست یعنی شما قرار شد یه کارخونه داشته باشی، یه دونه دفتر مرکزی داشته باشی. حالا فرض کنید جفت اینا یه جاست. یه سالن رستوران داری، هزینه غذای پرسنل داری میدی. یه سری پرسنل از رستوران از اینجا میاد، یه سری پرسنل از اینجا میاد خدمات رستوران استفاده کنن. شما وقتی بحث حسابداری صنعتی میکنی داری تخصیص هزینه میکنی. یعنی باید یه ملاکی، یه مبنایی باشه که کل هزینه غذا رو سرشکم بکنه، یه مقدارش به سربار بهای تمام شده، یه مقدارش به هزینه اداری عمومی بره. شما تو حسابداری صنعتی با تخصیص هزینه ها یا تریس کردن، ردیابی هزینه ها کار دارید و دقتتون رو اینجا میبرید بالاتر. ولی به شما یه چیزی بگم خلاصتون کنم. بهای تمام شده هر واحد محصول من هیچ وقت دقیق حساب نمیشه. رسیدی به پایان سال. پایان سال یه سری سندهای اصلاحی میزنی قبل از بستن حسابا. میای میگی خب بیمه تموم شد، بیمه سررسیدش شده، هزینه بیمه 2,180,000 2,180,000 پیش پرداخت بیمه. یعنی از حساب پیش پرداخت ورش میداری میبری تو حساب هزینه. پایان سال شده هزینه بهره وام 2,000,000 تومان، 2,000,000 تومان بهره سنوات آتی. از حساب بهره سنوات آتی برداشتیش بردی تو حساب هزینه. حالا میخوای دقیق در بشی، میگی آی خسروانی، اینا رو من پاک کنم درست شو. میگی آی خسروانی شده 31,6,400 میخوای صورت مالی 6 ماهه بدی، باید نصفشو هزینه بکنی 1,090,000. پس این مبلغی که بنده خدمت شما عرض میکنم این ارزش دلار شدن داره. این مبلغی که خوب مینویسه، این مبلغی که خدمت شما عرض میکنم طبق اصل تطابق هزینه با درآمد از بهره سنوات آتی یا پیش پرداخت تبدیل به هزینه میشه بر حسب گذر زمانه. 3 ماه بگذره بخوای گزارش مالی بدی باید تقسیم بر 4 بکنی، هزینه بیمه هزینه بهره وام رو شناسایی بکنی. 6 ماه گذشته باید نصفش رو شناسایی بکنی. 9 ماه گذشته تقسیم بر 12 ضرب در 9 ماه باید هزینه‌اش رو شناسایی بکنی. پس جنس این حساب ها که تبدیل به هزینه میشن بر حسب گذر زمانه. یه حسابدار بدون سیستم حسابداری هم باید بتونه با همون دفتر روزنامه کارش انجام بده. اما اگر اینا باشه خب کارش راحت تره. متوجه شدیم؟ همشون همینه. حالا ما میخوایم بریم سیستم حسابداری یاد بگیریم چه خبره، خروجیشو مسلط بشیم چه چیزهاییه، از توانایی های سیستم صرف حسابداریمون که به عنوان اینکه میجر سیستم هامونه، یعنی سیستم اصلیه که همه اینا ساب سیستمن که اطلاعات میفرسته به این، از این میخوایم با تمام محدودیت هایی که داره ببینیم بیشترین خروجی چیه و بعد به کارفرمامون، به مدیر عاملمون، به کسی که داریم براش کار میکنیم بگیم آقا جان اگه این از اینا بیشتر میخوای باید بری ساب سیستم رو بخری قربونت، باید سر کیسه شورت کنی 1,000,000 بدی حقوق دستمزد رو بگیری، این اطلاعاتو بتونم من به تو از طریق سیستم بدم. اگر نه که غیر سیستم تو اکسل زدم بهت میدم، اگر نه که رو کاغذ نوشتم همه رو بهت میدم، اگر نه که توی گزارش ورد نوشتم همه رو ساده در اختیارت میذارم. میرسیم به اینترنال ریپورتینگ، گزارشات درون سازمانی. اصلا دیگه تو برون سازمانی تموم شد، دغدغه مالیاتی هم نداری. نرخ مالیاتت ببین 147 تقسیم بر 4200، نرخ مالیات 3.5%. شما 3.5% اصلا بکش رو جنسات. شما کاسبه میکنی 100 میلیون پول میگیری، الان 103,500,000 بگیر.
3.5% ورودی دستگاه کارتخانت رو به عنوان مالیات از همون اول ذخیره بذار کنار، سرمایه گذاری بکن. سال 1402 تموم شده، تا 3 ماه مهلت داری اظهارنامه تبصره صدت رو یا هم ماده صدت رو رد کنی، 5 ماه قسطی کنی، پرداخت کنی، تموم شد. یک کار شسته رفته و تر و تمیز و مرتب. پس روش حسابداری ما ادواری یا دائمی باشه خیلی بسته به نوع کسب و کارمونه. اگر تعدادش زیاده، ارزشش کمه، از روش ادواری میتونیم استفاده کنیم، و یا اگر نیاز نداریم تو هر لحظه میزان موجودی هامون رو طبق دفاتر بدونیم، از روش ادواری استفاده میکنیم. اما زمانی که هر لحظه میخوایم ببینیم موجودیمون تو دفاترمون معلوم باشه، تو انبارمون هم معلوم باشه و برامون مهمه که هر کدومش رو به تفکیک داشته باشیم، روش حسابداریمون به روش دائمیه. حالا زمانی که انبارگردانی میشه یک اتفاقی میفته. ماحصل خرید شما، مثلا شما 20 تا کالا خریدی، 10 تا کالا فروختی، یا طبق این مثالی که عرض کردم تغییرش ندم، 100 تا کالا خریدی، 80 تاشو فروختی، شما 20 تا موجودی کالا داری. اگر انبارگردانی بکنیم میزان موجودی کالا تو انبارت با میزان موجودی کالا تو دفاترت منطبق باشه که فبها. اگر انبارگردانی بکنی میزان موجودی کالا تو انبارت با میزان دفاترت منطبق باشه، یه سند میزنی که من 20 تا موجودی خریدم، فبها. اما اگر میزان موجودی بیشتر از دفاترت باشه یا میزان موجودیت کمتر از دفاترت باشه، شما با یک بحثی روبرو میشید به نام کسر و اضافه انبار. سود انباشه در چه حالتی زیاد میشه؟ وقتی درآمد زیاد بشه. پس چون حقوق صاحبان سهام ماهیتش بستانکاره، درآمدم بستانکارشون اضافه میکنه به حقوق صاحبان سهام، و هزینه ماهیتش بدهکاره چون کم میکنه از سود انباشه، و سود انباشه که از اقلام حقوق صاحبان سهامه که بستانکاره، بنابراین ماهیتش بدهکاره. گفتم اینجوری توضیح ندم، خودت گفتی بده. اون توافقی که از اول دوره آموزشی با هم دیگه کردیم پیرو این که این زیاد میشه، اول ببین پول اومده یا رفته، زیاد شده، حالا پول نیومده، اگر میومد چی میشه؟ زیاد میشه، نیومده حسابای دفتری بده. از اون چارچوب فکری بخواید بیاید تو بدهکار بستانکار یه مقدار پیچیده میشه، مخصوصا این که اگر بخوای بدهکار رو در عوام هم ببینی معنیش چیه. یعنی از دنیای حسابداری بدهکار و بستانکار خارجی، بگی کلمه بدهکار یعنی چی، دیگه تمومه. بودجه مالی، بودجه اینه که آقا شما چقدر میتوانی درآمد داشته باشی، چقدر میتوانی هزینه داشته باشی. کی به ما میگه ما چقدر میتونیم درآمد داشته باشیم؟ محمد. حامد حسابدار همه کار میخواد بکنه. مارکتینگ به ما میگه بازاریابی و فروش یک بخشیه که توی شرکت دارن فعالیت میکنن، اونا به ما میگن چقدر میخوان درآمد داشته باشن. ما که حساب داریم، ما اینجا نشستیم ببینیم که آقا جان تو این بیزینس، تو این کارخونه چه رویدادی رخ میده، ما این کارخونه رو ثبت بکنیم. ما که نمیدونیم که محصول این کارخونه که مثلا این صندلی هستش که حالا برای به اصطلاح فلان خوب هستش، اینو چند تا میتونن بفروشن، ما نمیدونیم. پس این که چه تعداد میخواد بفروشه، با چه قیمتی میخواد بفروشه، قیمت رو کی معلوم میکنه؟ بازار. تعداد رو کی معلوم میکنه؟ دیجیتال مارکتینگ، بازاریابی و فروش، مدیر بازاریابی و فروش. حالا که این مشخص میشه، برای اجرا کردنش چقدر هزینه میخواد؟ تمام سرفصلای هزینه اینجا باید نوشته بشه. هزینه حقوق و دستمزد، آفرین، انرژی مثل آب و گاز، مصرفی مثل تنخواهگردان و خورد و اینا، هزینه های سرمایه‌ایمون. یعنی اگه حالا ماشین میخوایم، اگه زمین میخوایم، اگه خونه میخوایم، اگه CNC میخوایم، اگر اینا هزینه های سرمایه‌ای، یعنی دارایی داری میگیری. یعنی در واقع بودجه مالی شما یه قسمت بودجه سود و زیانیه،
یه قسمت بودجه منابع مصارفه، یعنی حالا نقدینگیش از کجا باید تامین بشه، الان چقدر نقد داریم، چقدر بهش اضافه میشه، چی میشه چی نمیشه، تمام اینا رو 1 سال میشین در نظر میگیریم. الان این میشه بودجه. بعد که میری جلو این بودجه رو با واقعیت مقایسه میکنیم، میبینی این کاری که کردی کار درستی بوده یا کار غلطی بوده. لزوماً graduated شدن، accept شدن در اون رشته، در اون مصاحبه، در اون شغل نیستش که موفقیت رو تو فرآیند مصاحبه ایجاد میکنه. اینکه من بهترین خودم رو در بهترین جایگاه و مقام و شغل پیدا کنم بسیار مهمه. نکته بعدی، متغیر انتخاب کار من صرف این نیستش که اون منو بپذیره، برای من هم بایستی مهم باشه در جایی که میخوام کار بکنم. صرف این که متغیر من حقوق دستمزد باشه متغیر کافی و لازم و مطلوبی نیستش. من باید از همه مهمتر به متغیر این که با کی دارم کار میکنم و قراره چی یاد بگیرم دقت بکنم. چرا که اینقدری که مخصوصا برای نوجوان و جوان یادگیری، نحوه رفتار، نحوه منش و اون کسی که داره باش کار میکنه اهمیت داره، حقوقش اهمیت نداره. چرا که در حال حاضر نوجوانه و به تبع سن کمش طبیعیه که دانشش، تجربه، مهارتش پایینه. اما چقدر زیباست که بتواند در یک پروسه‌ای در جایی کار بکنه که این سن کم رو با پختگی ناشی از مهارت، با پختگی ناشی از در ارتباط بودن با انسان‌های کامل، انسان‌های درست، انسان‌های دانا، باهوش و درستکار، این رو بتونه پوشش بده. علنا بستر موفقیت خودش رو در تایم فریم کوتاه‌تری فراهم کرده. بنابراین صرف این که من برم مصاحبه منو بپذیرن نیست، شما هم بایستی متغیرهایی داشته باشید که اگر اونها پاس نمیشه شما نپذیرید، حتی اگر شما رو بپذیرن.